محترم جناب عالی رئیس جمهوری اسلامی ایران، شما را صمیمانه به خانه خودتان خیرآمدید می‌گویم. خیلی ممنونم. خیلی هم خوشحالم اینجا خدمت شما این. همکاری‌های ما خیلی در سطح بلند قرار دارد. ما از رفت همکاری‌ها قناعتمند هستیم. قریب پای 2-3 سال اخیر در همه سمت‌ها رشد کردند. باوری کامل دارم که سفر امروزه شما امکانیت قوه نو در روابطی بلند سمت‌های جمهوری تاجیکستان و جمهوری اسلامی ایران می‌گردد. سفر شما سفری مبارکت است. خیلی ممنونم. شما خیلی متشکرم. من بسیار خوشحالم اینجا میام خدمت شما. احساس قربت هم نمی کنم. مثل کشور خودمونه. خیابوناش، ساختموناش، میدانهاش همش آشناست برای ما. تو کتابامون، تو مدرسه، درسامون همین اسمایی که شما رو خیابونا گذاشتید، رو میدونا گذاشتید جزء درسای ماست. میخونیم، احساس میکنیم در حقیقت در ایرانیم. این خیلی برای من جالب و قشنگه، چون تو هیچ نقطه ای از دنیای چنین جایی رو ما دیگه سراغ نداریم. اختصاص هم مال شماست. خیلی خوشحالیم. این ارتباطات قطعا میتونه خیلی قوی تر بشه، خیلی بهتر بشه. در تمام زمینه‌های اقتصادی، علمی، فرهنگی، سیاسی، امنیتی میتونیم اون روابط گذشته‌مون رو قوی‌تر و محکم‌تر و بیشتر بکنیم. به همدیگه هم میتونیم کمک بکنیم در توسعه و رشد و همه زمینه‌هایی که امکان پذیر. ما آماده ایم. خیلی هم خوشحالیم اینجا خدمت شما ایم. سلامت باشید. سلامت باشید. شما را دعوت میکنیم که در جشن نوروز بیایید. ما برای همین هم روادید را از بین برداشتیم. جشن نوروز ما جشن خانوادگی نیست، جشن عمومی ملی است. همه خرسندی میکنن. 12 روز نیست، 1 ماه. 1 ماه. تمام گوشه کنار مملکت خرسندی. شما دید.